حمله عراق به کویت که جنگ خلیج فارس نیز نامیده می شود، درگیری بین المللی است که با اشغال کویت توسط عراق در 2 اوت 1990 آغاز شد. صدام حسین رهبر عراق دستور هجوم و اشغال کویت را با هدف به دست آوردن ذخایر بزرگ نفت آن کشور، لغو بدهی بزرگ عراق به کویت و افزایش قدرت در منطقه صادر کرد. این اولین بحران بزرگ بین المللی در دوران پس از جنگ سرد بود و واکنش به آن با رهبری ایالات متحده آمریکا زمینه مهمی برای استفاده از نیروی نظامی در دهه‌های بعدی را ایجاد کرد. تنش‌ها در خلیج فارس در تابستان 1990 شروع شد و عراق لحن ستیزه جویانه فزاینده‌ای را در قبال کویت و اعضای خاندان صباح اتخاذ کرد. صدام در 17 ژوئیه یک حمله لفظی تلویزیونی به کویت و امارات متحده عربی به دلیل فراتر رفتن از سهمیه صادرات نفتی که اوپک برای آنها تعیین کرده بود آغاز کرد. 1 روز بعد صدام کویت را به سرقت نفت از میدان نفتی رومیله که در مرز عراق و کویت قرار دارد متهم کرد. با افزایش تنش‌ها مذاکرات بین دو کشور در جده عربستان سعودی در 1 اوت متوقف شد. ساعتی بعد در اوایل 2 اوت لشکرهای زرهی عراق به کویت حمله کردند. مقاومت کویت در برابر تهاجم عراق حدود 14 ساعت به طول انجامید و در این مدت حدود 4200 کویتی در نبرد کشته شدند. اگرچه بقایای ارتش 20000 نفری کویت در 36 ساعت آینده با دفاعی سخت تسلط عراق بر شهر کویت را با کمی مشکل روبرو کردند. شدیدترین مقاومت‌ها در اقامتگاه سلطنتی رخ داد که تنها پس از ساعت‌ها درگیری تن به تن برادر کوچکتر امیر شیخ فهد تسلیم و بعد کشته شد. شیخ جابر، کابینه‌اش و اعضای ارشد خاندان صباح به عربستان سعودی گریختند. وزیر دارایی کویت کنترل اکثر دارایی‌های کویت در خارج از کشور را به دست گرفت که بالغ بر 1000 میلیارد دلار بود. حدود 350,000 پناهجوی کویتی نیز از جنوب به عربستان سعودی گریختند. در 4 اوت عراق سرهنگ اعلی حسین علی را به عنوان رئیس دولت کویت منصوب کرد. در 8 اوت عراقی‌ها دولت آزاد موقت کویت را برپا کردند، نهادی که برای اعتبار بخشیدن به ادعای مشکوک عراق مبنی بر اینکه تهاجم به درخواست کویتی‌های مخالف خاندان صباح انجام شده است تأسیس شد. در 10 اوت به دیپلمات‌های خارجی مهلت 2 هفته‌ای داده شد تا سفارت‌های خود را در کویت ببندند و به بغداد بروند. در 28 اوت صدام اعلام کرد که کویت اکنون 19مین استان عراق است. نام مکانها به اسمهای عراقی تغییر یافت و استان بصره در جنوب عراق گسترش یافت به طوری که بخش کویتی میدان نفتی رومیله و همچنین جزایر بوبیان و الوربه را در بر گرفت. در طول اشغال کویت نیروهای عراقی فعالیت سیستماتیک غارت، تجاوز، شکنجه، قتل و سرقت دارایی‌های اقتصادی کویت را آغاز کردند. دولت اشغالگر عراق مجازات اعدام را برای غارتگران اعلام کرد، اما از انتقال تجهیزات پزشکی از بیمارستان‌ها، دارایی‌های مؤسسه تحقیقات علمی کویت، گنجینه‌های هنر اسلامی از موزه ملی کویت و بیش از 1 میلیارد دلار طلا و پول نقد به بغداد چشم پوشی کرد. عفو بین الملل گزارش داد که سربازان عراقی صدها قتل غیرقانونی انجام داده و چندین هزار غیر نظامی کویتی را به اسارت گرفتند. واکنش دیپلماتیک به تهاجم عراق سریعا شکل گرفت. در 6 اوت شورای امنیت سازمان ملل متحد قطعنامه‌ای را تصویب کرد که بر اساس آن هر گونه تجارت با عراق ممنوع شد و از کشورهای عضو سازمان ملل خواست تا از دارایی‌های دولت قانونی کویت محافظت کنند. 1 روز بعد اولین نیروهای آمریکایی به عربستان سعودی اعزام شدند. رژیم عراق شروع به جمع‌آوری صدها شهروند کشورهای غربی و نگهداری برخی از آنها در سایت‌های استراتژیک نظامی و صنعتی به عنوان سپر انسانی در صورت حمله دیگر کشورها کرد. در 28 اوت روزی که عراق اعلام کرد کویت را ضمیمه خود کرده است، صدام گفت که زنان و کودکان اجازه خروج خواهند داشت. اما همچنان موضوع تداوم اشغال کویت توسط عراق و تهدید احتمالی حمله به عربستان سعودی، بزرگترین تولید کننده و صادر کننده نفت در جهان، باقی مانده بود. اشغال کویت توسط صدام در مدت کوتاهی به دست آمد و به نظر می رسید که او آماده است تا به فشار نظامی خود به عربستان سعودی ادامه دهد. به دست آوردن عربستان کنترل بیش از 40% از ذخایر نفت جهان و همچنین 2 مکان مقدس در جهان اسلام، مکه و مدینه را به صدام می‌داد. با حضور نیروهای عراقی در مرز عربستان، ملک فهد در اقدامی بی سابقه از نیروهای غربی و عربی دعوت کرد تا در حمایت از نیروهای دفاعی سعودی در این کشور مستقر شوند.
آمریکا بلافاصله نیروهای خود شامل تیپ آماده از لشکر هوابرد، نیروی اعزامی اول تفنگداران دریایی و 2 اسکادران F-15 از نیرو هوایی را اعزام کرد. 2 گروه ناو جنگی هواپیمابر نیروی دریایی نیز در خلیج فارس مستقر شدند. همچنین نیروی زمینی آمریکا که لشکری نسبتاً سبک بود. این استقرار اولیه آمریکا صدام را از حمله به عربستان سعودی و آغاز جنگ با متحدانش منصرف کرد. ارتش عراق روی کاغذ مهیب به نظر می رسید. ارتش این کشور با 950,000 پرسنل، 5,500 تانک جنگی، 10,000 خودروی زرهی و نزدیک به 4,000 قبض توپ 5مین ارتش بزرگ جهان بود. نیروی هوایی عراق متشکل از 40,000 نیرو و 689 هواپیمای جنگی بود. ارتش و نیروی هوایی هر دو تجربه گسترده‌ای از جنگ ایران و عراق از جمله استفاده گسترده از سلاح‌های شیمیایی داشت. اعتقاد بر این بود که عراق دارای ذخایر قابل توجهی از سلاح‌های شیمیایی است. طی ماه‌های بعد ارتش آمریکا بزرگترین استقرار خارج از کشور خود از زمان جنگ جهانی دوم را انجام داد. تا اواسط ماه نوامبر آمریکا بیش از 240,000 سرباز در خلیج فارس و 200,000 سرباز دیگر در راه داشت و بریتانیا بیش از 25,000، مصر 20,000 و فرانسه 5,500 سرباز فرستاده بودند. حدود 25 کشور دیگر از جمله کانادا، سوریه، بنگلادش و مراکش نیروها و تسلیحات خود را برای تشکیل عملیات سپر صحرا برای محافظت از عربستان متعهد کرده بودند. در 29 نوامبر 1990 شورای امنیت سازمان ملل قطعنامه‌ای مبنی بر اقدام نظامی در صورتی که عراق تا 15 ژانویه 1991 کویت را ترک نکرده باشد را صادر کرد. تنها کوبا، یمن و چین به این قطعنامه رأی منفی دادند. نیروهای ائتلاف عملیاتی 2 مرحله‌ای را برای از بین بردن دفاع عراق طراحی کردند که شامل عملیات طوفان صحرا، 1 عملیات هوایی در اواسط ماه ژانویه و 1 حمله زمینی به نام شمشیر صحرا در اواخر فوریه بود. سیستم دفاع هوایی عراق از هواپیماها، موشک‌های زمین به هوا، توپ‌های ضد هوایی و رادارهای رهگیری کنترل شده زمینی ناکارآمد شد. حدود 35 فروند هواپیمای عراق سرنگون و حداقل 100 فروند در زمین منهدم شد. نزدیک به 140 فروند به دستور صدام به امید پس گرفتن آنها بعد از اتمام جنگ به ایران فرار کردند و ایران به دلیل تحمل خسارات جانی و مالی بسیار در طول جنگ با عراق برخی از این هواپیماها را تصرف کرد. ایران بیش از 20 سال هواپیماهای عراقی را نگه داشت و سرانجام به گفته مسئولین عراقی تعدادی از آنها را در سال 2014 بازگرداند. جزئیات دقیق این رویداد هنوز مشخص نیست. با این حال بسیاری از هواپیماهای عراقی در ایران باقی ماندند و تعدادی نیز پیش از ورود به ایران توسط نیروهای ائتلاف منهدم شدند. تلفات متفقین در مجموع 75 هواپیما بود. هنگامی که نیروهای هوایی ائتلاف کنترل آسمان عراق را به دست گرفتند، شروع به تخریب اهداف حیاتی برای عراق شامل ساختمان‌های دولتی، ایستگاه‌های تلویزیونی، فرودگاه‌ها، کاخ‌های ریاست جمهوری، تأسیسات نظامی، خطوط ارتباطی، پایگاه‌های تدارکاتی، پالایشگاه‌های نفت، فرودگاه بغداد، نیروگاه‌های برق و کارخانه‌های ساخت تجهیزات نظامی کردند. تخمین زده شد که عملیات هوایی حدود 30% از نیروهای زمینی عراق را خنثی کرد. در حالی که تهاجم هوایی ادامه داشت، عملیات نیروی دریایی ائتلاف در خلیج فارس آغاز شد. اهداف اصلی عملیات دریایی ائتلاف شامل حفظ 1 صفحه دفاعی در اطراف 6 ناو هواپیمابر، نابودی دفاع ساحلی کوچک اما مؤثر عراق و پاکسازی مین‌های زیر دریایی بود و در نهایت آخرین واحدهای دریایی عراق در کویت را غرق کردند. در 13 فوریه 1991 دو بمب هوشمند هدایت شونده لیزری ساختمان امیریه را که یک پناهگاه هوایی غیر نظامی بود تخریب کرد و صدها غیر نظامی را کشت. مقامات آمریکایی ادعا کردند که این ساختمان یک مرکز ارتباطات نظامی بوده است. یک روز پس از حمله به ساختمان امیریه، یک هواپیمای نظامی بریتانیایی یک موشک هدایت شونده لیزری را به سمت پلی در منطقه فلوجه در غرب بغداد شلیک کرد. این موشک به یک منطقه مسکونی اصابت کرد و باعث کشته شدن 130 غیر نظامی گردید. عراق به حمله هوایی متفقین با پرتاب موشک‌های اسکاد به شهرهای اسرائیلی تل‌آویو و حیفا پاسخ داد تا اسرائیل را به درگیری کشانده و ائتلاف عربی را متلاشی کند. 2 روز بعد اسکات‌ها به سمت اهدافی در عربستان سعودی شلیک شدند. بین 18 ژانویه تا 25 فوریه 1991 عراق 39 موشک به سمت اسرائیل شلیک کرد، اما اسرائیل پاسخی نداد و در ازای آن
درخواست استقرار فوری سامانه‌های دفاع موشکی پاتریوت آمریکایی از اروپا برای تکمیل باتری‌های موجود پاتریوت اسرائیل را داشت. آمریکا در ابتدا به عملکرد تقریباً عالی پاتریوت‌ها افتخار می‌کرد. اما میزان رهگیری آنها به زودی توسط ارتش ایالات متحده به 40% کاهش یافت. مقامات نظامی اسرائیل و دفتر پاسخگویی دولت ایالات متحده حتی این تخمین اندک را رد کردند و اظهار داشتند که کمتر از 10% از پاتریوت‌ها با موفقیت به هدف اصابت می‌کردند. قسمتی از نیروهای ائتلاف برای حمله به موشک‌های اسکاد عراق برنامه‌ریزی شده بود که برخی از آنها برای جلوگیری از شناسایی روی کامیون قرار داشتند. تیم‌های نیروهای ویژه آمریکا و بریتانیا به طور مخفیانه وارد غرب عراق شده بودند تا به جستجو و انهدام اسکادها کمک کنند. با این حال نبود شرایط مناسب برای پنهان شدن مانع از عملیات آنها شد و برخی از آنها مانند نیروهای سرویس هوایی ویژه بریتانیا در عملیات کشته یا اسیر شدند. آمریکا از هر فرصتی استفاده کرد تا صدام را فریب دهد که حمله دریایی به سواحل کویت بخش عمده‌ای از حمله اجتناب ناپذیر ائتلاف خواهد بود. در واقع حمله واقعی یک مانور جانبی زمینی دو طرفه برای احاطه سریع نیروهای عراقی بود. یکی از جناح‌ها حمله به اعماق صحراهای عراق در غرب کویت بود و با یک حرکت گازنبری و پیشروی به سمت رودخانه فرات توانستند جنوب عراق را از خاک اصلی این کشور جدا کنند. جناح دیگر نیروهایی بودند که علیه عراق حرکت و آنها را نابود کرده و به سمت ساحل پیش رفتند. در 24 فوریه 1991 لشکرهای 1 و 2 تفنگداران دریایی با پاکسازی میدانهای مین گسترده عراق در مرز کویت برای تصرف فرودگاه در شهر کویت حرکت کردند. در چند روز بعدی پیاده نظام ایالات متحده با نیروهای عراقی از جمله لشکرهای زرهی گارد جمهوری در نزدیکی بسته درگیر شدند و آنها را منهدم کردند. نیروهای باقی مانده عراقی در کویت سقوط کردند و به بصره گریختند و در نهایت صدام مجبور شد تا آتشبس را در 28 فوریه 1991 بپذیرد. عملیات شمشیر صحرا تنها 100 ساعت به طول انجامید. تجهیزات عراقی منهدم شده شامل 3008 تانک، خودروی زرهی و 2140 قبض توپ بود. نیروهای عراقی هنگام عقب نشینی خود از کویت تأسیسات ذخیره نفت و بیش از 700 حلقه از 950 چاه نفت کویت را به آتش کشیدند و فاجعه‌ای زیست محیطی ایجاد کردند که کل منطقه را تحت تأثیر قرار داد. دود غلیظی کویت را فرا گرفت که باعث کاهش جزئی دما و از بین بردن نور خورشید در شهر کویت شد. در زیر دود آلودگی شدید بود و تعداد ذرات مضر حدود 1000 برابر بیشتر از حد معمول بود. در بحرین دمای ماه می 4 درجه سانتیگراد سردتر از حد معمول بود. تا نوامبر آتش سوزی هایی که حدود 6 میلیون بشکه نفت در روز مصرف می‌کرد خاموش شد و دما و کیفیت هوا در منطقه به مقادیر عادی بازگشت. پس از شکست عراق، کردها در شمال کشور و شیعیان در جنوب در شورشی برخاستند که توسط صدام با وحشیگری بسیار سرکوب شد. این اقدامات متحدان را بران داشت تا هواپیماهای عراقی را از عملیات در مناطق تعیین شده پرواز ممنوع منع کنند. در حالی که سایر متحدان به تدریج از ائتلاف خارج شدند، هواپیماهای آمریکایی و بریتانیایی به گشت‌زنی در آسمان عراق ادامه دادند و بازرسان سازمان ملل به دنبال تضمین نابودی تمام سلاح‌های غیرقانونی بودند. در 17 مارس 2003 آمریکا و بریتانیا که شروع به اعزام نیروهای بسیار در مرز عراق کرده بودند، از ادامه مذاکرات صرف نظر کرده و رئیس جمهور آمریکا جورج دبلیو بوش التیماتومی صادر کرد و خواستار کنارگیری صدام از قدرت و ترک عراق در عرض 48 ساعت شد. او حتی اعلام داشت اگر صدام عراق را ترک کند، ممکن است نیروهای آمریکایی همچنان برای ایجاد ثبات در منطقه و جستجوی سلاح‌های کشتار جمعی وارد عراق شوند. هنگامی که صدام از خروج امتناع کرد، نیروهای آمریکا و متحدانش در 20 مارس 2003 حمله بر عراق را آغاز کردند و در نتیجه دومین جنگ خلیج فارس آغاز گردید.